سلام دوستای عزیزم، خیلی خوش اومدین. امیدوارم حال احوالتون خوب باشه. تو این ویدیو اومدیم به شرق تهران و قراره تو یکی از خیابونای شلوغ و محبوب این شهر قدم بزنیم. الان سه‌شنبه 26 اردیبهشت و ساعت حدود 9 شبه. اینجا هم خیابون دکتر آیت و محدوده میدون هفت حوض تهرانه که جز بازارای اصلی شرق تهران محسوب میشه. به درخواست شما تو این ویدیو من سعی میکنم قیمت کالاهای بیشتری رو بهتون بگم و اونا رو به دلار تبدیل کنم. همین اول ویدیو از این فروشگاه شروع میکنیم که انواع کیف و کوله پشتی رو عرضه میکنه. قیمت انواع کیف ها از 100,000 تومان تا 140,000 تومان قیمت گذاری شده که میشه حدود $2 تا حدود $3. این فروشگاه هم لباسای مردونه داره و انواع شلوار جین و تیشرت رو 290,000 تومان و انواع شلوار گرم کن و پیراهن اسپورت رو 190,000 تومان قیمت گذاری کرده که میشه تقریبا $6 و $4. دوستان، تنوع پوشاک تو این بازار خیلی زیاده و قیمت ها برای عموم مردم مناسبه. واسه همین در طول هفته خصوصا شبها خیلی شلوغه. فروشگاه های زیادی هم اجناسشون رو توی حراج میذارن، مثل این فروشگاه که انواع مانتوهای زنونه رو 299 و 399,000 تومان قیمت گذاری کرده که میشه بین 6 تا $8.
فضای با سوپ کرده چای قدیمه چند این آقا؟ مختلف اینجا هم خود میدون 7 حوضه. بریم داخلش رو ببینیم چجوریه. میدون 7 حوض سال 1320 توسط فرانسوی‌ها ساخته شده و فضای خوبی رو برای ورزش و استراحت داره. این میدون برای فعالیت‌های اجتماعی هم استفاده میشه و مراسمات مختلف رو توش برگزار میکنن. علاوه بر پوشاک، رستوران ها و کافی شاپ های خوبی هم تو این منطقه وجود داره. تو این کافی شاپ قهوه ترک 25000 تومنه، چای ماسالا 35000 تومنه، هات چاکلت 45000 تومنه و کلا اکثر نوشیدنی ها کمتر از $1 میشه. چی میخواد؟
قیمت آب میوه و بستنی رو هم بهتون بگم. انواع بستنی بین 45,000 تومان تا 55,000 تومان هستش و انواع آب میوه‌های طبیعی بین 30,000 تومان تا 50,000 تومانه که بیشترشون کمتر از $1 میشن. غذاها هم به طور مثال قیمت ساندویچ مرغ مخصوص 105,000 تومانه که میشه تقریبا $2. قیمت یه ساندویچ ژامبون بیکن مخصوص هم 119,000 تومانه که میشه $3. یه بشقاب قارچ سوخاری 89,000 تومانه که میشه تقریبا $2. یه بشقاب سیب زمینی سوخاری تک نفره هم 55,000 تومانه که میشه حدود $1.